دوازدهمین روز اسفند ماه برابر با 3 مارس، روز ملی مراکش، کشور پادشاهی مغرب یا مراکش در شمال غربی قاره آفریقا و در کنار دریای مدیترانه و اقیانوس اطلس و همسایگی الجزایر و جمهوری صحرا، با جمعیتی بیش از 28 میلیون نفر، اغلب سفید پوست و از تیره‌های عرب و بربر، پیرو آیین اسلام با 2 زبان و خط رسمی عربی و لاتین که پایتختش شهر رباط و واحد پولش در همه مغرب می باشد، نظام سیاسی حاکم بر این کشور مشروطه سلطنتی است با 2 مجلس قانونگذاری. سال 801 پیش از هجرت برابر با 178 پیش از میلاد، فرهاد یکم شاه ایران از دودمان اشکانی دستور ساختن ری نوین را در غرب شهر ری، منطقه ورامین امروزی، صادر کرد که بعداً ایوان کی خوانده شد. سال 379 خورشیدی برابر با 1001 میلادی، در گذشت ابوالحسن مجددین کسایی مروزی، شاعر شهیر و نامدار ایرانی که در ابداع مزامین و بیان معانی نو و توصیفات بدیع و تشبیهات لطیف طبیعی مهارت بسیار و قدرت فراوانی داشت. سال 571 خورشیدی برابر با 1193 میلادی، در گذشت صلاح الدین ایوبی، حاکم کرد مصر و سوریه و مدافع جهان اسلام در برابر هجوم صلیبیون اروپایی. سال 636 خورشیدی برابر با 1258 میلادی، هولاکو خان، ایلخان مغول ایران، دمشق را تصرف نمود. سال 991 خورشیدی برابر با 1613 میلادی، زادروز پرنس فرانسوا دوک دو لاروش فوکو، نویسنده و فیلسوف فرانسوی که به سبب بکار بردن بسیار بجا و متناسب کلمات و دقت در تکامل شیوه بیان که ثمره کار مداوم و وسواس او بود، ستایش محافل ادبی را برانگیخته بود. سال 1081 خورشیدی برابر با 1703 میلادی، در گذشت رابرت هوک، دانشمند انگلیسی و بنیانگذار علم هواشناسی و مطالعات میکروسکوپی در زیست شناسی. سال 1215 خورشیدی برابر با 1837 میلادی، دولت واشنگتن استقلال جمهوری تگزاس را به رسمیت شناخت. سال 1225 خورشیدی برابر با 1847 میلادی، زادروز الکساندر گراهام بل، دانشمند انگلیسی و مخترع تلفن. سال 1226 خورشیدی برابر با 1848 میلادی، آغاز انقلاب مجارستان علیه سلطه اتریش. سال 1256 خورشیدی برابر با 1878 میلادی، به دنبال شکست امپراتوری عثمانی در جنگ با روسیه، دو کشور در محلی به نام سان استفانو قراردادی به همین نام امضا کردند.